بسم الله والصلاة والسلام علی رسول الله اما بعد. برادران و خواهران اسلامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوار هستم که لباس عافیت بر تن داشته باشید. درس امروزی ما حل تمارین است از درس 11 کتاب دروس اللغة العربیه. حل تمارین است. در این بحث دو تمرین وجود داره، این را حل میکنیم با توفیق الله رب العالمین که شما هم از طرف خودتان میتونید که به همین شکل در وصف خانه یا در وصف مسجد یا در وصف یعنی وطن جمله های عربی بسازید که در وطن ما اینها است یا در خانه ما این چیزها هست نام گرفته. به این ترتیب شما بسازید، نوشته کنید در کتابچه های خودکار خانگی به شکل او. تمرین اول: اقرا و اکتب، بخوان و بنویس. من فی هذا البیت، در این خانه کی است؟ من اسمی از جمله حروف استفهام السوالی است. در خانه کی است؟ فیه حامد، در خانه فیه در این حامد حامد است. ماذا فی الحقیبه، در بکس چی است؟ چی موجود است در حقیبه؟ در بکس فیها کتابی و قلمی و دفتری، در بکس کتابی ما است و قلمی ما است و کتابچه من است. در داخلی بکس سوال کرد و جواب داد. و به همین ترتیب انتقال به صفحه بعدی میکنیم. میبینیم من فی السیاره، من فی السیارتی، در موتر کی است؟ فیها ابی و امی و اخی و اختی، فیها ابی و امی و اخی و اختی، در موتر پدرم، مادرم و خواهرم و برادرم است. من فی المسجد، به همین ترتیب شما میتونید که سوال کنین من فی البیت، در خانه کی است؟ در جواب میگوین که فیها فلان فلان فلان. میگوین که من فی هذا البلد، به همین ترتیب شما جور کرده میتونین. من فی مسجد الجامعه الان، در مسجد دانشگاه کی است؟ همین حال. ما فی احد، هیچ کس نیست. ما فی احد، هیچ کس نیست. من فی هذه الغرفه، در این اتاق کی است؟ فیها المدیر، در اتاق مدیر است. تمرینی بعدی: اقرا، بخوان. احب ابی و امی، ما محبت میکنم به همراه پدرم و مادرم. احب اخی و اختی، ما محبت میکنم یا محبت دارم به همراه خواهرم و برادرم. احب زمیلی، ما محبت میکنم به همراه دوستم. زمیلی، صدیقی، اردوی استعمال میشود. احب استادی، ما به همراه استاد خود محبت دارم. احب الله، ما به همراه الله جل جلاله محبت دارم، محبت میکنم. زیرا باید هر کس به همراه الله تعالی دوستی و محبت داشته باشد. احب النبی صلی الله علیه و سلم، ما به همراه محبوب کبریا حضرت محمد صلی الله علیه و سلم محبت دارم و دوستی دارم، محبت میکنم. احب اللغه العربیه، احب لغت العربیه، ما به همراه زبان عربی یعنی به علاقمند زبان عربی هستم، بسیار محبت دارم به همراه زبان عربی. این بود درس 11 ما به طور کتاب از کتاب دروس اللغة العربی. با درس بعدی انشاءالله فورا آغاز میکنیم و بالله توفیق. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.